خب روز گذشته کم درباره لایووایر خواندیم که از لایووایر ما میتونیم چطور استفاده کنیم. امروز میایم کم دیگه هم درباره لایووایر میخوانیم که لایووایر اکشنز میخوانیم. میایم قسمت کد ما دیروز هلو ورلد جور کردیم، حالا میایم یک لایووایر کامپوننت دیگه میسازیم. نوشته میکنیم که php artisan make یک لایو وایر کامپوننت جور میکنیم به نام کانتر و این انتر میکنیم. این بر ما دو فایل جور میکنه که میفهمیم که دو فایل ما در کجا هست، یکی در لایووایر کانتر و همچنان در خود اپ لایووایر کانتر که کلاس موج است. میایم امی کامنت میکنیم و اونمو کانتر ما را اینجا استفاده میکنیم. میایم اینجا میگیم که لایووایر بعد از او نام کامپوننت ما که هست کانتر و میایم در قسمت کانتر بلید ما و صفحه رفرش میکنیم، هیچ چیزی نداریم. خب در کانتر ما چی میخوایم جور کنیم؟ در کانتر ما میخوایم اول یک عدد نوشته میکنیم، مثلا h1 و در داخلش صفر. اینجا ای عدد ما هست و در این قسمت یک بتن جور میکنم و نامش میمانم increment و اینجا یک بتن دیگه جور میکنیم و نامش میمانیم decrement. درست است؟ حالی کانتر ما باید قسم کار کنم. وقتی که بالای اینکریمنت کلیک شد، ای صفر ما که یک عدد است، ای یک زیاد شد و دیکریمنت که کردیم پس یک کم شود. این کار چطور ما توسط لایووایر انجام میدیم؟ خب در قدم نخست اول باید بفهمیم که چطور ما خود یک وریبل میتونیم که در کانتر بلید ما استفاده کنیم. اگر ما بیایم در لایووایر، اینجا هر پابلیک وریبلی که جور کنین، پابلیک مثلا دلار ساین کانتر، من یک وریبل جور میکنم و این را مساوی میکنم به صفر. در داخل کلاس کامپوننت ما که هر وریبل جور کنیم، شما میتونین او را در خود لایووایر کامپوننت ما را بلیدش استفاده کنیم. من اینجا میتونم این را استفاده کنم، نوشته میکنم کانتر. درست است؟ حالا اگر بیاین ببینین صفر ما هیچ تغییر نکرد، اما ای از خود کلاس کامپوننت ما که از لایووایر است از اینجا می آید. خب حالا ما میخوایم که سر از این بتن وقتی کلیک شد چی شود؟ ای یکی زیاد شود. اینجا هست که لایووایر اکشنز میخوانیم. میایم نوشته میکنیم وایر یک کیورد است به خاطر از اینکه بگیم که ما از اینجا از خود لایووایر استفاده میکنیم. بعد از او اینجا ایونت ما رو نوشته میکنیم که ایونت ما چی است؟ کلیک. وقتی که بالای از این بتن کلیک شد چی کار را باید انجام بده؟ بعد از او اینجا ما ضرورت به فانکشن داریم که اون فانکشنه که اینمی کانتر ما را یک اضافه کنه، باید اینجا برش نوشته کنیم. خب این فانکشن را باید در کجا دیفاین کنیم؟ میایم بازم در لایووایر در کانتر ما و اینجا یک فانکشن جور میکنیم، public function و اینجا نامش هر نام که میمانیم من نامش increment میمانم و این قوس بسته کردیم. خب وقتی که این فانکشن وقتی که این کلیک شد اینمی فانکشن کنم، میایم اینمی فانکشن اینمی را برش چی میکنیم؟ اساین میکنیم و اینجا چی میکنم؟ نوشته میکنم یک دایدمپ میکنم، نوشته میکنم که مثلا اینکریمنت. میبینیم که آیا کار میکنه یا نمیکنه. حالا بیاین و سر از این کلیک میکنیم، ببینین اینجا بر من اینکریمنت دایدمپ کرد و یا هم نشان داد. درست است؟ یعنی به این معنا که این کار میکنه. اما اگر شما جی کیوری خوانده باشین و یا هم جاوا اسکریپت خوانده باشین، ما در جاوا اسکریپت و جی کیوری اینمی عملی که یک ایونت بالای یک بتن انجام میدن توسط جاوا اسکریپت میکرد، اما حالا میتونیم میره توسط لایووایر انجام بدیم. وقتی که سر یک بتن کلیک شد باید چی کار انجام بده؟ خب حالا میایم کار میکنیم که اینمی کانتر ما را یک اضافه میکنیم. کار چطور نشه میکنیم؟ میگیم this بعد از کانتر، اینمی کانتر ما که است مساوی که به this و بعد از او کانتر و پلاس یک. یک طریقه یعنی بسیار طولانیش است، اما طریقه سادهش است که اینجا فقط پلاس نوشته کنیم. حالا بیاین را رفرش کنین و سر از کلیک کنین، ببینین اتوماتیکلی خود از یک اضافه میشه. این خوبی لایووایر است. بجز از اینکه صفحه رفرش و چیز شوه، خودش بسیار به صورت آسان و فست عدد بر ما تغییر داد. یعنی این کار کرده میتونیم بالای دیکریمنت هم اگر بیایم نوشته کنیم که وایر بعد از او کلیک و بعد از او مساوی، بعد از او باید فانکشن را در کجا دیفاین میکنیم؟ در لایووایر. اینجا میگیم که public function
فانکشن A نداره و اینجا نوشته میکنیم decrement. نامش هر نامی که شما میتین من decrement برش میتونم و اینجا چی میکنیم؟ پس اینه میره یکی کم میکنیم و اینجا میگم counter و اینجا ماینس ماینس. درست؟ حالا اینجا برش این فانکشن را که کرییت کردیم برش میدیم. درست؟ حالا اگر بیاین و این را رفرش کنیم ببینین یک یک اضافه میشه و یک یک کمتر میشه. خب چطور میتونین به این فانکشن ها پارامتر راون کنین؟ اگر ما مثلا بخوایم که این را قسم کنم که مساوی باشه با this، بعد از اینجا counter و بعد از پلاس و اینجا میگم که بای یعنی چقدر قیمت که می آید توسط از امون جمع شود. درست است؟ این میتونم به دیکریمنت هم میتونم امیتو اساین کنم. مثلا من میایم اینجا و به این داخل قوس نوشته میکنم اونمون پارامتر که موجه مثلا میگم 5 اضافه کنه. این 5 به این اساین میشه و اینجا امرایزی چی میکنه؟ اون 5 جمع میکنه. اگر اول بیایم میره رفرش کنم و این رو ببینین اتوماتیکلی 5 اضافه میکنه. اما یک چیز رو یاد داشته باشین که اگر بیاین در قسمت و اینمی فانکشن رو باز کنیم ببینید وایر کلیک اینجا بر یوزر نشان میده. اگر ما اینجا بیایم و اینی 5 تغییر بدم بعد 10 و این آل اکزیکیوت کنم ببینید این 10 اضافه کرد. این یک سکیوریتی ایشیو هست که شما باید چی کنین؟ مد نظر بگیرین وقتی که از اینجا پارامتر اساین میکنین. در اینجا باید یک نو والیدیشن و یا هم چک کنین که اینمی پارامتر چیزی که شما میخواین همون هست و یا هم نیست. خب این بود از خود اکشنز. اگر شما بیاین در داکومنتیشن لایووایر و در قسمت اکشن اینجا اکشن های دیگه هم داریم که کلیک است، سابمیت است، کی داون است، کی اپ است و ماوس آور است. اگر ما این ماوس آور بگیرم بیایم به جای از این ماوس آورش کنم و اینجا بیایم رفرش کنم ببینین ما مجرد که هیچ کلیک نمیکنم فقط ماوس میارم چی میشه؟ خودش اضافه میشه. درست است؟ این ایونت لیسنر ها هستن. درسته شما میتونید که در داکومنتیشن خود لایووایر هم برین و ببینین که چگونه کار میته. درس امروزی ما با اینجا پایان میرسه. منتظر درس بعدی باشین. وقت خوش. خداحافظ.